تغییر همیشه با یه تصمیم قاطع و مطمئن شروع نمیشه. گاهی فقط یه حس مبهمه، دلگیری از جایی که هستی. یه صدای درونت میگه اینجا دیگه جای موندن نیست. مطمئن نیستی که قراره چی پیش بیاد یا اینکه اصلا مقصدت جای بهتریه یا نه. فقط میدونی که ادامه دادن تو مسیر قبلی درست نیست. یکم شجاعت میخوای که بپذیری ممکنه اشتباه کنی، ولی انتخاب کردی که خودت باشی. به همون کافیه برای حرکت کردن و تغییر دادن شرایط. این کاری بود که دوستم انجام داد. همه زندگیشو جمع کرد، یه شهر رو گذاشت پشت سرش و با امید رفت به سمت یه آینده بهتر. این آخر هفته راهی فلورانس شدم برای اینکه به دوستم که به تازگی اونجا نقل مکان کرده کمک کنم. این دومین باری بود که میرفتم فلورانس. هدف اصلیم کمک کردن به اسرا بود، ولی خب در کنارش یه برنامه گشت و گذار ریز تو دل فلورانس هم داشتم. وقتی رسیدم نزدیک خونش رفتم یه شراب گرفتم تا دست خالی نباشم و خلاصه که رفتیم تا رسیدیم به اسرا. چقدر اینجا دلباز و باحاله. اسرا خانم اگه ممکنه یه تور به ما بدین. یکی دیگه از بالکنمونه. اینجا همون بشی. من خیلی برم ریخت، ببخشید. وای چه اتاقی، چقدر بزرگ و دلبازه. باز میکنه. یکی هم اونجا کلا قسمت تاریخی و مرکز شهره و این دوم فلورانسه. اسرا خانم داره زحمت میکشه برای ما، پاستا کارمانون رو درست میکنه. اسرا خانم چه کرده؟ همه رو دیوونه کرده. اسرا خانم چه کرده؟ قرار شد تمیزکاری و جابجایی رو بذاریم واسه فردا و غروب یکم بزنیم به دل شهر. ولی از اونجایی که اسرا یکم مریض بود موند خونه تا استراحت کنه. واسه همین آماده شدم و تنهایی راهی مرکز شهر شدم. دنبال هیچ چیز خاصی نبودم. بی هدف و بدون هیچ انتظاری فقط خواستم راه برم و اجازه بدم خود خیابونها هدایتم کنن و از هر چیز بزرگ و کوچیکی فقط و فقط لذت ببرم. فلورانس یه انرژی خاصی داره، زنده است، پر از نور، صدا، موسیقی خیابونی. ولی با همه شلوغیش یه جور سکوت و آرامش خاصی بین من و شهر جریان داشت. انگار تو دل اون همه هیاهو یه خلوتی واسه من نگه داشته بود. تنهایی سفر کردن همینطوریه. باعث میشه لحظه ها رو دقیق تر ببینی، آدم ها رو از دور تماشا کنی. هر قدمی که برمیداری فقط واسه خودته. حتی سکوت هم تبدیل به مکالمه صادقانه با درونت میشه. یاد میگیری با خودت همراه باشی و این همراهی از هر چیزی عمیق‌تر و با ارزش‌تره. درست همون شبی که هیچ انتظاری نداشتم، این شهر برام بهترین شبش رو کنار گذاشته بود. شبی که تا ابد توی قلب و ذهنم میمونه. خب ما گفتیم که کوچولو اینجا رو اول تغییر دکوراسیون بدیم، اینا رو بذاریم جابجا کنیم، اینو بذاریم یه جای دیگه، این تخت رو ببریم اون و دلیلشو بگو. ایشون تصمیم گرفته که تخت رو از اینجا ببره اینجا
برای اینکه صبح به صبح با این ویو بیدار شه. اسرا خانم دیروز ما رو با پاستا کاربونارا شرمنده کرد. امروز داری چیکار می‌کنی؟ عدس‌پلوی معروف اسرا. عدس در حال پخیدن. گوشت توی گاز. ببین چی کار کرده. خب برنامه اینه که الان اینا باید برن اونجا. خب اینم از نتیجه نهایی. اینم تختش که همونطور که گفتیم صبح به صبح با ویو دومو بیدار میشه. چقدر ویو خونش واقعا خوبه. صبح روز بعد وقت برگشتن به خونه بود. وسایل آخر رو هم جمع کردم و دیگه موقع خداحافظی بود. بغلش کردم، براش آرزوی موفقیت کردم و همزمان به این فکر می‌کردم که همیشه برای شروع دوباره به یقین نیاز نداری. فقط یه ذره شهامت می‌خوای. باید اینو بپذیری که شاید اشتباه کنی، ولی انتخاب کردی که خودت باشی. تو مسیری که شاید هنوز نمیشناسیش، ولی با تمام وجودت بهش امید داری.